همونطور که یادتونه جلسه قبل در مورد کوتیکول، آناتومی مو، کورتکس، دلایلی که حالا باعث میشه کوتیکولمون خوب مواد رو جذب نکنه یا کورتکسمون مواد رو نپذیره، کامل و جامع راجع به اینا صحبت کردیم. پس آناتومی مو رو کامل صحبت کردیم. الان میخوایم در مورد آسیب‌های مو صحبت کنیم. چون مو رو شناختیم، حالا باید آسیب‌ها رو بشناسیم. من روی تخته براتون می‌نویسم، حالا تا جایی هم که شده سعی کردم تاریک کنم که تخته واضح براتون بیفته. بچه ما 2 دسته آسیب اصلی داریم. خب یه آسیبی داریم که خشکیه، یا آسیبی داریم که کشسانیه. این 2 تا دسته رو باید بیایم از هم جدا کنیم. آسیب، یه دسته آسیب داریم که مربوط میشه به خشکی مو، یه دسته آسیب هم داریم که مربوط میشه به کشسانی. من اول اینا رو یکی توضیح میدادم، ولی چون خشکی برای بچه ها خیلی مسئله بر بود و میگفتن با چی درمانش کنیم، اومدم جدا جدا توضیح دادم. درصداش هم یکیه، هم آسیب خشکی 30% داریم، 50%، 70%، 100%. از این برم کیسانی ها به همین صورته، 30%، 50%، 70% و 100%. این 100% موهای کیسان رو ما بهش میگیم مرگ مو. مرگ مو یعنی این که دیگه کار این مو تموم شده، یا مشتریمون باید کوتاه کنه، یا اینکه باید فقط براش احیا انجام بدیم. احیایی که حداقل دیرترین زمان ممکن 3 ماه یک بار برگرده. دارم میگم دیرترین زمان ممکن، یعنی من خودم به مشتریان میگم حداقلش 20 روز بعد، 1 ماه بعد دوباره باید برگرده، یا اینکه بره کوتاه کنه. از همون اول بهش میگم قبل از اینکه کارش رو شروع کنه. خب پس این مرگ مو تموم شده. حالا خیلی از مشتری‌ها هستن که شرایط مرگ مو رو دارن، خب ولی مواد خیلی خوب روی موهاشون جواب میده، خیلی خیلی خوب جواب میده. این باعث میشه که ما بتونیم خروجی‌های بهتری ازشون بگیریم، با پروتئین صافی بیشتری بهشون بدیم، یا حتی با کراتینای فرمالدهیدی صافی بهتری بهشون بدیم. یا اینکه مثلا اینطور موها پایینشون مرگ موه که ما اونجا رو با رضایت خود مشتری براشون کوتاه میکنیم. خب پس شد یه آسیب خشکی داریم، یه آسیب کشسانی. حالا میخوام برم متریال ها و موادهای احیایی که میتونیم برای این آسیب ها استفاده کنیم و دونه دونه نام ببریم. یکیش پلکساس، یکیش بوتاکساس، فیلر، تین. خب بچه ها هیدروتین ها، هیدروژل ها، خب یا ستای احیای سرد مثلا پلکس آرپی، پلکس ایایی، اینا یه چیزی ما بین بوتاکس و فیلر هست، بوتاکس و پلکس هستن. یعنی چی؟ یعنی هم آبرسانن هم رفع کشسان. حالا درصداشون با هم فرق میکنه. هیدروتین مکس سیلور 30% رفع کشسانی میده، آبرسان میکنه ولی مو حین کار خشک میشه، ما مجبوریم یه لیپیدی دیگه استفاده کنیم. دونه دونه دارم توضیحاتش رو بهتون میدم. هیدروتین پشنلیس یا پشنشال 70% کشسانی میکنه، اون خشکی مکس سیلور رو برطرف کرده، دیگه اون خشکی مکس سیلور رو نداره، دیگه احتیاجی نیست ما یه بیس لیپیدی براش استفاده کنیم. هیدروژل ساراکی، هیدروژلیه که تا 50% رفع کشسانی میکنه ولی آبرسانی قوی تری داره، آبرسانش خیلی خوبه، خیلی خوب مو نرم میشه. هیدروژل آلفرد از نظر من 30 تا 50% رفع کشسانی میکنه ولی آبرسانی خیلی خیلی خوبی داره. بعد ست پلکس ایایی
که 4 تا فاز داشت: شامپو، پلکس، آبرسان، ماسک تثبیتش. حالا ما با شامپو ماسک تثبیتش کار نداریم. فاز 1، فاز 2 خیلی خوب رفع کیسانی میکنه، خیلی خوب آبرسانی میکنه. پلکس آرپی دوباره 2 تا فازه، خیلی خوب فاز 1 رفع کیسانی میکنه، خیلی خوبم آبرسانی میکنه. پس این متریال هایی که ما داریم. بوتاکس فقط میتونه کار آبرسانی رو انجام بده، به هیچ عنوان نمیتونه برای ما رفع کیسانی کنه. پلکس تنها فقط و فقط رفع کیسانی میکنه. پلکس های مایع، پلکس های تکفاز، پلکس های روغنی، پرایم، وامپلکس، اولاپلکس، اینا فقط و فقط رفع کیسانی میکنن. خیلی به اشتباه میگن ما با پلکس آبرسانی میکنیم. پلکس ماهیتش اینه که بیاد پیوند گوگردی رو درمان کنه. دیروز گفتیم دیگه. خب پس چیزی که میاد پیوند گوگردی رو برای ما درمان میکنه، خشکی میده بهمون. ما اگه داریم از پلکس استفاده میکنیم، حتما باید بعدش یه آبرسان دیگه استفاده کنیم. حالا خب خیلی حرفه‌ای‌تر کار میکنن، مثلا با وامپلکس یا پلکس پرایم رفع کیسانی میکنن، خب و بعدش میان مثلا از هیدروژل آلفرد یا هیدروژل ساراکی یا دیگه براتون میگم از فیلر برای آبرسانی یا از بوتاکس برای آبرسانیشون استفاده میکنن. خب هم پیوند گوگردی رو بانداش کردن، هم پیوند یونی رو بانداش کردن. حالا باید میرسن سراغ لایه کوتیکولشون که کوتیکول رو ترمیم کنن، بازسازی کنن، که دیگه طبق نوع فرمون و ضخامتمون ما انتخاب میکنیم که کراتین کنیم یا پروتئین کنیم. مشتری چقدر از ما صافی میخواد، مو چقدر جون اتو کشی داره، طبق اینا انتخاب میکنیم که حالا برای مشتری صافی انجام بدیم یا پروتئین انجام بدیم. حالا داریم تئوریای متفاوت میاریم دیگه. ما همه اینا رو داریم میگیم. فیلر بچه، بعد از پلکس ها فیلرها ریز مولکول ترین محصولات میشن، یعنی عمق نفوذ بهتری دارن خب نسبت به متریال های دیگه. بعد از پلکس فیلر. پس برای کار آبرسانی، برای درمان پیوندهای هیدروژنی، برای درمان پیوندهای یونی، فیلرها هم گزینه مناسبی هستن. میتونید از فیلرها استفاده کنید. بچه فیلرهای 200-300 تومانی نه، اونا یه نوع ماسک مو هستن، اونا فیلر نیستن. فیلری که هیالورونیک اسید داشته باشه، باید از این نوع فیلرها استفاده کنید. متاسفانه توی ایران خیلی وجود نداره. این فیلر ناشی هم که وجود داره بیشتر بیس لیپیدی و روغنی داره، بیشتر چربه، آبرسان هیالورونیک اسیدی قوی نداره، ولی بازم نسبتاً محصول خوبیه. پروتئین هم که کلن روی کوتیکول رو درمان میکنن. پس ما الان چیزایی که نوشتیم و بیایم ببینیم یک بار دیگه بررسی کنیم کدوم قسمت رو درمان میکنن. پلکس میشه کورتکس، پیوند گوگردی. بوتاکس میشه کوتیکول، لایه های عمیق‌تر. فیلر تقریبا میشه کورتکس کوتیکول. کورتکس کوتیکول. فیلر یا همون هیالورونیک اسید کارش گفتیم چیه؟ اینه که درمان کننده پیوند یونی و هیدروژنیمون باشه. پروتئین هم که میشه کوتیکول. حالا موادای دیگه هم دوباره من این زیر براتون می نویسم. هیدروتین ها، بعد هیدروژل ها، محصولات رفع کیسان دو فاز،
این محصولات هم پیوندهای گوگردی رو بانداژ میکنن و هم پیوندهای یونی و نمکی. پس ما ترجیحمون چیه؟ که از محصولاتی استفاده کنیم که کار رفع کیسانی که ما توی 2 مرحله باید انجام بدیم، 2 تا 40 دقیقه 2 تا نیم ساعت تایم مکس براش بذاریم، 1 ساعت طول بکشه تایم مکس ما، بیایم از محصولاتی استفاده کنیم که کلا توی نیم ساعت موها رو برای ما رفع کیسانی و آبرسانی کنه. پس تا جایی که میتونید مشتریاتون هزینه میکنن از محصولات با کیفیت تری استفاده کنید. میخواستم الان ترکیباتش رو بهتون بگم، ولی ترکیب شناسیمون با کراتینا باشه برای فردا که ذهنتون قاطی نکنه. خوبی هیدروتین ها اینه که قابل ترکیبن بچه ها. هیدروتین ها جدا از این که خیلی خوب آبرسانی میکنن، این اجازه رو به ما میدن که ترکیب کنیم. یه موی خشکی کمی داره، با کراتینمون ترکیبش کنیم. یه مو کشسانی زیادی داره، با پلکسمون ترکیبش کنیم. پس این قابل ترکیب بودنشون پوان مثبتی برای کار ما محسوب میشه. به طور مثال یه مو داریم مثل موهای خودم. خب موهای من سالمشم 30% کشسانی، خشکی شدیدم داره. خب به طور مثال من میخوام موهای خودم رو بوتاکس کنم که حالت درمانی داشته باشه، 30% هم کشسانی داره. بوتاکسم رو با مثلا هیدروتین پشنلیسم رو ترکیب میکنم، اینطوری هم موهام رفع کشسانی میشه و هم با بوتاکسم ترمیم میشه. پس این قابل ترکیب بودن متریال ما رو جلو میندازه تو تایممون، ولی به شرطی که این آسیب ها رو درست بشناسیم. آسیب های 30% رو من خودم معمولا با پروتئین ها درمان میکنم. مشتری که توی سرش رو شستم، شامپو قلیایی زدم، تموم شد، یه ذره پروتئین روی ساقه هاش میزنم، تناب کشی خوبی انجام میدم، میشورم، بعد میام کراتینم، شاین خوبی هم میگیرم. یا اینکه مثلا با پروتئین بعد از کارم براش پس تراپی میکنم. موهایی که فقط 30% خشکی دارن. خب حالا یه موی داریم که 50% خشکی داره. مویی که 50% خشکی داشته باشه 100% یا براش بوتاکس استفاده میکنم، خب، یا کرا بوتاکس میکنم. ولی بستگی داره که این موهای مشتری من که دارم براش گزینه کرا بوتاکس استفاده میکنم موجدار باشه و تار متوسط. پس اگه موهای مشتری من 50% خشکی داشت، خیلی فروتار ضخیم بود، من بوتاکسم رو جدا بستر سازی میکنم. یا 20 دقیقه بوتاکس رو میذارم رو ساقه موهای مشتریم، گرما میدم، جذبش میکنم، تناب کشیش میکنم، میشورمش، بعد میرم سراغ کراتینم. مخصوصا زمانی که بعدش میخوایم از متریال آنزیمی یا دقیق ترش، صحیح ترش، این از کراتینای استفاده کنیم که قدرت صافیشون بالاست و سبکسازی دارن، چون اینها کاتالیزور سرعتشون بالاست، مو رو خشک میکنن. پس برای اینکه من موهای مشتریم از قبل خشکی داره، بعد از کراتینم خشکیش بیشتر نشه، حتما بسترسازی میکنم. خب پس از آسیب 50% ما کار بسترسازی یا ترکیب موادمون شروع میشه. حالا بستگی داره چقدر موهای مشتریمون فر باشه که ما یا ترکیب مواد کار کنیم یا جدا جدا کار کنیم. موقعی که آسیب به 70% یا 100% خشکی میرسه دیگه ترکیب مواد جواب نمیده بچه‌ها. مویی که 100% خشکی داره یا 70% خشکی داره، درمان کردنش از موی کیسان سخت‌تره. موی کیسان با پلکس رفع کیسانی میشه، ولی مویی که خشکی داره به این راحتی‌ها نرم نمیشه به قول معروف،
چون یا بوتاکس استفاده میکنیم که خیلی خوب نمیتونه به کورتکس نفوذ کنه، پلکس هم که میگیم خشکی میده. ولی محصولاتی مثل هیدروتین، مثل رفع کیسانهای 2 فاز خیلی خوب این موها رو درمان میکنن. بچه موهایی که 70% به بالا خشکی داره کات شدگی هم داره. از خشکی زیاد موهاشون کات میشه و اینطور موها معمولا دکولورهشون رو کنار بذاریم. آخه ما یه موهایی داریم دکولوره است، کیسانی نداره، خشکی شدید داره. خب دکولوره ها رو بذاریم کنار. موهایی که نچرالن، طبیعی هستن، خشکی شدید دارن، معمولا مشکل توی بدنشونه. ما پوستمون خشکی شدید میگیره، موهامون خشکی شدید میگیره، یعنی که حال درونی بدنمون خرابه، یا به هم ریختگی هورمون داریم، یا تو اون منطقه‌ای که زندگی میکنیم آب و هوای اون منطقه بهمون نمیسازه، یا اینکه کمخونی داریم، یا اینکه تیروئید داریم. خب پس دلیل اصلیش برمیگرده به خودمون. شاید خیلی از مشتریان ندونن، ولی شما اینو در نظر بگیر. مشتری که میاد موهاش نچراله، رنگ نشده، دکولوره نشده، ولی خشکی شدید داره، بدون که این یه مشکلی داخل بدنشه. این طبیعی نیست. خب من برای این طور موها 100% سعی میکنم از محصولات 2 فازم استفاده کنم که هم پیوند گوگردی نیمه شکسته‌شون رو درمان کنم، هم پیوند یونی و نمکیشون رو درمان کنم. خیلی خوبم جواب میده، خیلی خوب جواب میده و سرعت کارم هم بالاتر میره. پس شد این در مورد خشکیه. حالا رفع کیسان ها هم همین است دیگه، هیچ فرقی با هم ندارن، ولی قدرت رفع کیسانی ها با هم فرق میکنه. یه مویی که تا 50% کیسانی داره یا تا 70% کیسانی داره، هیدروتین به تنهایی جوابش میده، هیدروژل به تنهایی جوابشو میده. ولی زمانی که 70% به بالا آسیب داریم، دیگه یه هیدروتین ساده، یه هیدروژل ساده، یه پلکس تراپی ساده جواب نمیده. یا رفع کیسانهای 2 فاز رو استفاده میکنیم چون واقعا بچه قدرتشون بالاست، یا اینکه ترکیب مواد میکنیم. ترکیب موادش چیه؟ گفتیم پلکس با هیدروتین ها با بوتاکس ها قابلیت ترکیب داره دیگه. ما موهای مشتریمون 70% به بالا کیسانی داره، پس اول باید کیسانیه رو درمان کنیم. اینجاست که میایم هیدروتینمون رو با پلکسمون ترکیب میکنیم و بهترین نتیجه رو ازش میگیریم. حالا یه نکته خیلی مهمتر اینه که بچه‌ها ما توی یک روز برای مشتریمون فقط 2 بار میتونیم کار رفع کیسانی انجام بدیم. من به عنوان مشتری میام پیش شما، موام 80% کیسانه. خب شما 2 بار میتونی پلکس رو موهای من بذاری، یعنی بیشتر از اون 100 بارم بذاری هیچ فایده ای نداره. یا من به عنوان مشتری، شما با توضیحاتی که بهم میدی قبول میکنم برم 10 روز دیگه بیام، 1 هفته دیگه بیام، 1 ماه دیگه بیام، یا اینکه نه، من به عنوان مشتری دلیلای شما برام قانع کننده نبوده، هزینه‌اش برام نمیصرفه، میگم اشکال نداره، هر چقدر رفع کیسانی شده، حالا برای من مثلا پروتئینش کن، بوتاکسش کن. پس وقتی یه مشتری براتون میاد موهاش کیسانه، شما 1 بار پلکس میکنی جواب نمیگیری، 2 بار پلکس میکنی بیشتر از 50% جواب نمیگیری، دیگه بی خودی پلکستو حروم نکن. 10 بار دیگه هم توی اون روز مواد بذاری، این مو تا توی این 1 جلسه تا اینجا قدرت رفع کیسانی داشته، دیگه نمیپذیره. و شما هر چقدر پلکس بذاری بیشتر مو رو خشک و شکننده میکنی، برعکس عمل میکنه. آخه ما توی علم کراتین یه مبحثی مهمی داریم
به اسم متورم شدن کورتکس. خب وقتی کورتکسمون ورم کنه، باد کنه، نه تنها مواد رو جذب نمیکنه، بلکه موادی هم که جذب کرده پس میده. مثل پیوند کلیه میکنم، میگه پس داد کلیهش نپذیرفت، بدنش نپذیرفت. دقیقاً متورم شدن کورتکس هم همینه. ما با شامپوی قلیایی پولکمون رو که باز نمی کنیم، چون شامپوی قلیایی پی‌اچ قلیایی داره، در واقع کورتکس ما رو متورم میکنه، کورتکس باد میکنه، این فلسای روی مو میپرن از روی مو. پس توی جذب موادم به همین صورته. ما برای مشتریمون کار انجام میدیم، موج میفته. به طور مثال من اومدم پیشتون با این مو، شما اومدی برای من نانو ژل زدی، من میرم خونه موهامو میشورم، 3 روز بعد، 1 هفته بعد، 1 ماه بعد میگم موهای من داره برگشت میخوره، موج موهام برگشته، به خاطر اینکه این موی من جوابگوی نانو ژل نبوده. کورتکس هم ورم کرده، کورتکس باد کرده، داره مواد رو پس میده. پس حواستون به این نکته باشه. من یه ذره آب بخورم بچه. پس حواستون باشه ما مواد اشتباه استفاده کنیم یا به زور بخوایم مواد رو توی مو جذب کنیم، هیچ نتیجه ای نمیده. فقط موادمون رو داریم حروم میکنیم و مشتری رو نسبت به خودمون بی‌اعتماد میکنیم. خب یه نکته خیلی مهم بچه ها، مشتریمون میاد موهاش نچراله. ما بزرگترین اشتباهی که داریم توی سرشور تست کشسانی نمیگیریم یا فقط برای موهای دکولوره تست کشسانی میگیریم. من اگه برسم فردا براتون یه قسمت‌هایی از آموزش مشتریمو ضبط کنم. مشتریم حالا طبق گفته‌ای که خودش داشته فردا میاد، موهاش دکولوره شده، ورداشته روش رنگ مشکی گذاشته. خب 3 بارم تا حالا احیا کرده، میره همون میگه دست میزنم به ساقه موهام میاد توی دستم. خب پس ما به عنوان یک کراتین کار، اولین کاری که میکنیم برای مشتریمون، وقتی مشتری رو میبریم توی سرشور، 1 بار بچه ها موهاشو با شامپوی معمولی بشورید. چون اون روغنی که مشتری زده روی موهاش، اون ماسک مویی که زده به موهاش توی سرشور با آب خالی به ما این اجازه رو نمیده درست تشخیص بدیم چقدر مو کشسانی داره. وقتی که 1 بار مو رو میشوریم، یه مقدار اون چربیا، اون ماسک موها، آلاینده ها از روی مو پاک میشه، تازه میفهمیم مو کشسانه یا 50% کشسانی داره، 70% کشسانی داره. بزرگترین اشتباهمون اینه که خیلی وقتا تشخیص نمیدیم موهای مشتریمون کشسانه. مشتری داشتیم با موهای نچرال سالم بدون اینکه کوچکترین رنگی روی موهاش بذاره، کشسان و خمیری بوده. مشتری داشتیم دکولوره داشته، روش رنگ مشکی گذاشته، داغون و کشسان بوده. پس ما حتما باید توی سرشور تست کشسانی بگیریم، مشاوره کامل بگیریم از مشتری. مشاورش چیه؟ توی 1 سال گذشته چه کارهایی روی موهات کردی؟ کاملا باید بپرسی. کراتین کردی؟ چند وقت از کراتینت میگذره؟ خب تا جایی که مهم مربوط میشه به کراتین، خب کراتینی که برات گذاشتن گاز و بو داشت، یعنی بوش، چشمتون، آبریزش بینی براتون می آورد، این سوالیه که ما تشخیص میدیم کراتینی که براش استفاده کردن بدون گاز و بو بوده یا فرمالدهیدی بوده، که انتخاب مواد بعدیمون درست باشه. دکولوره کردی، چند وقت پیش دکولوره کردی؟ رنگ کردی، چند وقت پیش رنگ کردی؟ این سوالا رو که پرسیدیم، حالا چه بیماری هایی داری؟ مهمتر از اون چه قرصی مصرف میکنی؟ اگه مشتری مثلا قشنگترش این میشه، عزیزم من باید یه اطلاعاتی از شما داشته باشم
که موادم رو بر اساس ساختار بدنتون و جنس موهاتون انتخاب کنم. این اولین سوالیه که ما از مشتری میپرسیم و بعدش اطلاعات ازش میگیریم. سعی کنید این اطلاعاتی هم که از مشتری میگیرید خیلی آروم و بی سر صدا باشه، چون اگه بلند بلند حرف بزنید خیلی وقتا مشتری خجالت میکشه مشکلشو به شما بگه، نمیگه و پنهان کاری میکنه. ولی وقتی توی فضای آروم و دوستانه باشه، 2 نفری باشید یا آروم حرف بزنید، مشتری خیلی راحت تر حرفشو به شما میزنه و شما میدونید چه موادی و چه ترکیبی براش استفاده کنید. خب جلسه امروزمون تموم شده. ما بسترساز آسیب شناسی رو گفتیم، انواع مختلف بسترسازها رو گفتیم. یه نکته بگم بچه‌ها، الان میدونم 100% توی رفع اشکالمون میپرسید در مورد LPP. چرا من اینجا نیاوردمش؟ چون من اصلا به LPP ها اعتقاد ندارم. خب یا مثلا یه سری محصولات داریم تکفازن، مثل ماسکن، 30% رفع کیسانی میکنن، آبرسانی میکنن. اونا هم محصولات خوبی هم، بد نیستن. برای پایان کارمون میتونیم استفاده کنیم یا برای موهایی که خیلی کم آسیب دارن. LPP ها، من LPP ها رو قبول ندارم. اگرم ازشون استفاده کنم فقط به عنوان پس تراپی توی سرشوره، چون بیس چرب خوبی دارن. یه سری LPP داریم که رفع کیسانی میکنه، یه سری LPP داریم که آبرسانی میکنه. پس LPP ها محصولات بدی نیستن، من دوستشون ندارم. این نیست که من بگم حتما اونا محصولات به درد نخورین، نه. شاید خیلیاتون دارید با LPP کار میکنید، بهترین نتیجه رو میگیرید، من دوستشون ندارم. اینم در مورد LPP ها. بله بچه ها، لایو سیو میشه. لایو دیشبم اگه ذخیرش رو اینستا به من نداد، دوباره کلیپش رو 0 تا 100 براتون میگیرم، اون قسمت رو بارگذاری میکنم، بعد این قسمت رو بارگذاری میکنم. اصلا هم نگران نباشید، تا 1 ماه این کلاس براتون بازه. خیلی راحت هر وقت دوست داشتید دوباره میتونید بیایید آموزش ها رو ببینید، جزوه نویسی کنید، نکته برداری کنید. شاید الان وارد کلاس شدید ذهنتون خیلی به هم ریخته باشه، ولی ما دیروز کامل در مورد آناتومی مو توضیح دادیم که حتما براتون مرحله به مرحله‌ش رو بارگذاری میکنم. خب بچه بریم سراغ رفع اشکالا. خب تکنیک تریدی به چه روشی انجام میشه؟ بچه این تکنیک های اصولی نیستن، تکنیک های من درآوردی، یا زیر سر محصول فروشاست یا زیر سر مدرسایی که دلخوش هم به همین تکنیکا. تکنیک تریدی همون تکنیک ماسک عنکبوتیه، یا مثلا همون دبل ماسکه. مثلا شما اول میای یه ماسک معمولی میزنی، معمولی منظورم ماسکای تثبیتی ساده است، بعد میای ماسک عنکبوتی میزنی. به این تکنیک ها میگن تکنیک دبل شاین یا سوپر شاین. این تکنیک های من درآوردیه، تکنیک اصولی نیست. شاین اصولی فقط و فقط با احیا گرفتن مو، با جون گرفتن مو به وجود میاد. شاینی که ماندگار باشه. برای برطرف کردن خشکی شدید آخر متریال 2 فاز نداشتیم یا هیدروتین، از چه متریالی میتونیم استفاده کنیم؟ ببین متریال ها متفاوته. خب من خودم یه روشم برای اینکه خشکی شدید موها رو بگیرم، اگه متریالی رو نداشته باشم 2 فاز یا متریال حرفه‌ایم تموم شده باشه، یکی از روشام اینه که بوتاکس رو زیرساز میکنم، بعدش پروتئین میکنم. این یکی از روش هایی که من خشکی های شدیدتر رو با متریال درمان میکنم. پروتئین ها رو دست کم نگیرید بچه ها، پروتئین ها محصولات خوبی هستن. ما خیلی خوب میتونیم خشکی ها رو با پروتئین درمان کنیم. ما حتی توی کلاس مجازیمون یه مبحثی داریم به عنوان بسترسازی با پروتئین ها. موقعی که ما این آموزش دادیم همه ردمون کردن، ولی الان همه دارن به اون سبک کار میکنن. خیلیا اول توی سرشور حتی برای موهای کیسان اول پروتئین میزنن
که گره های مو باز بشه، مو نرمتر بشه، بعد پلکس میزنن. من خودم اینو به عینه توی کلیپ های برزیلی دیدم. موهایی که خیلی خشک نمد شده اصلا نمیتونن توی از هم جداشون کنن، یه بیسی مثل پروتئین، بیسی مثل یه ماسک احیا کننده توی سرشور میزنن، گره های مو رو باز میکنن، بعد میان کارشون رو شروع میکنن. استاد اگه خشکی سطحی باشه بخوایم کراتین آنزیم بزنیم باید بسترسازی کنیم. پس تراپی هم میتونی بکنی، ولی میگم آنزیم ها چون خیلی قوی هستن نباید کوچکترین خشکی هم چشم پوشی کنیم، ولی بعدش حالا بسترسازی وقت نکردی بعدش براش پس تراپی کن. میشه بسترسازی با بوتاکس رو توضیح بدیم. کلا قانون بسترسازی چیه بچه ها؟ ما بعد از این که موهای مشتریمون رو شستیم بیایم نمش رو 50 تا 70% بگیریم، بستگی داره به متریالمون، آسیب موهای مشتریمون. 50% میانگین نم موها رو میگیریم. خب موقعی که داریم از بسترساز درشت مولکول استفاده میکنیم، مثل پروتئین، مثل بوتاکس، مواد زنیمون رو پرتر و خامیتر، ماسکگونه تر مواد گذاری میکنیم. خب یعنی میریم تو همون میخوایم ماسک بزنیم، این دسته رو میگیریم اینجوری ماسک ور میداریم میزنیم روی مو. قشنگ باید هم پر و خامه مواد گذاری کنیم، همین که احتیاج نیست خیلی لایه به لایه، ماسک گونه مواد گذاری میکنیم. نیم ساعت براش تایم مکس میگیریم. توی این نیم ساعت تایم مکس اگه موادتون گاز و بو داشت که فقط ساغر، اگه گاز و بو نداشت کل موها رو خیلی خوب کاور کنید بچه ها. بعد از اینکه موها رو کاور کردید، همون شروع کار بعد از کاورتون از فاصله 30 سانتی خب با گرمای سشوار به موهای مشتریتون، به کاور موهای مشتریتون گرما بدید. مواد رو تازه به مو زدید، مو هم خودش یه رطوبت داره، اون بخار و اون رطوبتی که توی کاورتون ایجاد میشه باعث میشه که هم شاین کارتون بالاتر بره، هم قدرت جذب موادتون بالاتر بره. خب بعد از اون دوباره 10 دقیقه یه رو مکس میگیرید، دوباره یه گرمای دیگه میدید. حالا هر بسترسازی، چه بوتاکس باشه، چه پروتئین باشه، چه دو فاز باشه، فرقی نمیکنه، چه هیدروتین باشه، کلا قانون بسترسازی اینه. دوباره 10 دقیقه یه رو تایم میگیرید و قبل از اینکه موها رو ببرید توی سرشور بشورید دوباره یه گرما میگیرید. خب قانون بسترسازی اینه که ما توی سرشور بسترساز رو از توی مو تخلیه کنیم. خیلی ها میبرن 50% تخلیه میکنن، ولی بچه ها درستش اینه که اون مواد قبلی از روی مو پاک بشه. حالا اگه موادتون خیلی چرب و روغنی بود مثل فیلر، با یه شامپو فری سولفات یه ذره سطحی بشورش. ولی اگه خیلی بیس روغنی نداشت خیلی خوب آب کشیش کن، بیا کار کراتینتو شروع کن. یه سری متریال هستن مثل پلکس آلفرد، این متریال یا مثلا مثل ست ATS. خب این متریال احتیاج به شستشو نداره، شما میتونی خشک کنی بری سراغ کراتینه. ولی من کلا بسترساز رو میشورم، چون بسترساز اومده که برای من درمان عمقی انجام بده، مخصوصا وقتی دارم پلکس استفاده میکنم، مخصوصا وقتی دارم بوتاکس پی‌اچ اسیدی استفاده میکنم، پی‌اچ های اسیدی پایین، باعث میشه مو یه ذره خوش بشه دیگه. پس حتما اینا رو میشورم، با آب پی‌اچ مو رو متعادل میکنم، بعد میام سراغ کراتین. استاد بعد از رنگ کردن مشتری چه زمانی بهترین زمانه برای کراتینش؟ وقتی کار رنگ انجام میده بهترین زمانش 14 روز. 14 روز مو استراحت کنه، چه رنگ چه کراتین. 14 روز مو استراحت کنه، به حالت طبیعی خودش برگرده و بعد کراتین کنه. ولی یه هفته هم بگذره میشه.
اگه ریشه مو به اندازه 10 سانت طبیعی بود، موش و پایین مو تمام دکلوره، با چه موادی باید کار کرد؟ خب الان روی موهای خودم براتون توضیح میدم که متوجه بشید. موهای من 10 سانتش طبیعیه، به طور مثال دارم میگم. ساقه هام دکلور است. 2 تا انتخاب داریم. ساقه که اول باید بسترسازی بشه، احیا بشه، کاری به این نداریم. حالا 2 تا انتخاب مواد داریم. اگه موهای من موجدار بود، خب تار متوسط داشت، من میام از یک کراتین استفاده میکنم، مثل AP توی آنزیمی ها، مثل پورتیر توی گاز و بودارها، پورتیر قهوه‌ای، مثل لونیکس توی گاز و بودارا. خب یه دونه مواد انتخاب میکنم. ولی حالا مشکل زمانیه که این رشد 10 سانت سالم من خیلی فر باشه. اون موقع یا مثلا ساقه هام خیلی فر باشه، کلا ما هم خیلی فره. رشد ریشمون کراتین سالم مخصوص موهای سالم و خیلی فر میزنم، مثل فلپس مشکی، مثل نانوژل. ساقه موهامو میام کراتین مخصوص موهای دکلور شده میزنم، مثل فلپس آبی آسمانی، مثل سلکت بلون. بعد دیگه مثل نانو ارگانیک ولوکس. پس 2 تا مواد انتخاب میکنم. یعنی چی اول بوتاکس؟ ببین ما با بوتاکس مو رو احیا کردیم دیگه. نمیدونم از کی سر کلاس بودی، ما داشتیم در مورد آسیب شناسی و بسترسازی صحبت میکردیم دیگه. موقعی که مو آسیب 30% داره، 50% داره، اول با بوتاکس فراش احیا کنیم. مشتری با موهای تار خیلی ضخیم و لایت هم داشته باشیم، چه موادی استفاده کنیم که موهای طبیعی صاف و لایت ها نسوزه، مخصوصا مشکل توی ریشه هاست صاف بشه؟ موهای لایت شده داریم. ببین این سوال تو یادت باشه. خب حتما موقعی که رسیدیم به ترکیب متریال دوباره این سوالتو بپرس. خب اونجا دقیق تر میتونم این سوالتو توضیح بدم، چون آموزش رو جلو رفتیم ذهنتون بیشتر اینو میپذیره. موهای لایت شده ما اول که بسترسازی میکنیم، تمام این مبحث رو میذاریم کنار، باید احیاش کنیم. یه سوالی که اینجاست، موهایی که نصفش لایته نصفش سالمه، ما مجبوریم کل مو رو پلکس کنیم. یعنی نمیشه بیایم لایت ها رو دونه دونه جدا کنیم. پس حتما فاز دوم آبرسانمون هم لازمه اینجا. خب یا میایم ترکیب مواد براش انجام میدیم، یعنی چیزی که الان شما نوشتی موهای تار خیلی ضخیم و لایت شده، حالا ما میگیم خیلی فرم هست. این طور موها رو ما باید ترکیب مواد انجام بدیم. اول که بیس آسیبش رو بشناسیم. به طور مثال این موهای تار ضخیم خیلی فر لایت شده 70% آسیب داشته، ما آسیبش رو برطرف کردیم، درمان کردیم، پس بیشتر موهای من آسیب دیده است. خب بیس اصلی کراتینم رو باید کراتین موهای آسیب دیده انتخاب کنم. خب موهای مشتری من تار ضخیم و خیلی فره، من میام بیس اصلی موادم و مثلا سلک بلوند یا فلپس آبی آسمانه مخصوص موهای دکلوره رو انتخاب میکنم. خب 100 میل مواد اینو انتخاب میکنم، بیس اصلی موهای مشتری. حالا اون فر بودنش داره منو اذیت میکنه، میخوام 100% صاف بشه. 25 میل تا 30 میل کراتین مخصوص موهای نچرال بهش اضافه میکنم، مثل کراتین بوریکسفا، مثل کراتین فلپس سرمه‌ای، مثل کراتین فلپس مشکی. پس با 2 تا مواد ترکیب مواد انجام میدم که هم موهای مشتریم صاف بشه و هم آسیب نبینه. استاد یه پس تراپی خوب میشه بگید؟ ببین من تا قبل از اینکه با محصولات
پلکس آرپی کار کنم، خب به صورت تخصصی، بس پس تراپیامو با پروتئین انجام میدادم. به چه صورت؟ مثلا 5 میل تا 10 میل پروتئین نسبت به حجم و اندازه موهای مشتری. 10 میل پروتئین، 5 میل آب جوشیده سرد شده، 3 قطره 4 قطره روغن آرگان و با ماسک پرایم عنکبوتی. اینا رو خوب با هم ترکیب میکردم، روی موهای مشتری مواد گذاری میکردم، خوبم تناب کشی میکردم و 20 دقیقه هم تایم مکس میدادم. این یه پس تراپی بود که من قبل از پلکس آرپی استفاده میکردم، ولی از وقتی با پلکس آرپی به صورت تخصصی کار میکنم، هم بسترساز و هم پس تراپیمو از پلکس آرپی استفاده میکنم. استاد رفع کیسانی موی نچرال رو توضیح میدید. موی کیسان نچرال و دکلوره نداره. وقتی مو کیسان میشه، پیوند گوگردی مو کات شده، ما باید رفع کیسانیش کنیم. درسته جذب موادش سخت‌تره، اینطور موها خیلی سخت‌تر درمان میگیرن، ولی باید با همون پلکس ها به همون شیوه موهای دکلوره ما اینا رو درمان کنیم. فرقی نداره. مهم اینه که شما بدونی موهای مشتریت کیسانه. موی فر شده رو میشه کراتین کرد. موی فر شده مخصوصا الان خیلی مد شده، توی پیج خیلی ها میبینیم که میگن مشتریمون فر کرده بود، ببین ما چه صاف و شلاقش کردیم. من اصلا کاری به این ندارم. اولا که وقتی موهای مشتریمون فر شده، چون مواد فر ریبانده بچه، خب ما حداقل باید 6 ماه بذاریم موهای مشتریمون از فرش بگذره، بعد کراتین کنیم. توی این 6 ماهی که هنوز نگذشت از مدت زمان فر کردنش، تنها کاری که میتونیم براش بکنیم احیا کردنه. بوتاکس کنیم، پروتئین کنیم، احیای سرد کنیم، یه همچین کارایی میتونیم انجام بدیم. بعد از اینم که بعد از 6 ماه ما خواستیم کراتین کنیم، باید ترکیبی کار کنیم بچه ها. اینطور موها خیلی سخت مواد کراتین رو میپذیرن، چون مواد فر دقیقاً عین مواد ریباندینگه، ساختار مو رو میشکنه و خودش ساختار جدید به وجود میاره. پس سخت مواد کراتین توی آمینو اسیدهای فر شده جذب میشن. حتما یا 2 مرحله کار کنید برای موهای مشتریتون، یا اینکه ترکیب مواد داشته باشید. بله عزیزم، لایف سیو میشه. استاد برای موهای 2 بیسی که الان توضیح دادین، نمیشه از 2 تا متریال آنزیمی انواع مو با ترکیب 20 به 25 کوکتل درست کنیم که نخواهیم از 2 تا کاسه استفاده کنیم؟ برای موهای 2 بیسی که الان توضیح دادین نمیشه از 2 تا متریال آنزیمی انواع مو استفاده کنیم. من که کلا گفتم از یه دونه انواع مو استفاده کنید. سوالتو متوجه نمیشم. ما موهای 2 بیسی رو گفتیم که موقعی که موها موج داره اصلا مشکلی نداره، ما یه دونه مواد انتخاب میکنیم، ولی مواد آنزیمی انواع مو جوابدهی این رشد ریشه فر رو نمیده. حالا اگه شما ترکیبی انجام دادی که به نتیجه رسیدی، فر آفریقایی رو صاف کردی با ترکیب 2 تا کراتین آنزیمی انواع مو، بگو ما همون ترکیب رو تست کنیم، خروجیش ببینیم به چه صورت میشه. چون میدونم خانم موردی شما توی اهواز هستی و سخت‌ترین فرها هم اونجا داریم. اگه ترکیب موادی انجام دادی که تونستی موی فر آفریقایی رو با 2 تا کراتین آنزیمی صاف کنی، حتما بهمون بگو که ما همون رو برای بچه‌ها تست کنیم. یا اینکه گفتم یه دونه مواد ضعیف یه دونه مواد قوی ترکیب میکنیم. حالا باز اگه سوالتو دارم اشتباه جواب میدم، یه بار دیگه سوالتو واضح تر بپرس. دورت بگردم خوشگلم، لایف سیف میشه بچه ها، حتما نگران نباشید.
موی سفیدی که همیشه رنگ میکنه کرابوتاکس کردم اما پایینش وز و حالت سوختگی شده. چیکار کنم؟ مو که میسوزه بچه تمومه، این یه حقیقته، بپذیریم. اولین کاری که برای مشتریت میکنی بیا اون پایینشو خیلی حسابی موخوره گیری کن. خب بعد یه کوکتل بسترساز خوب براش درست کن، اون پایین موهاش بذار و بعد یه پروتئین کن و با درجه خیلی کم براش اتو کشی کن. این تنها راهیه که میشه جواب داد. و اینکه شما کرابوتاکس کردی پایین موهاش سوخته، حواست باید به درجه اتوت باشه کلا. یا فشار دستت خیلی زیاد بوده، پایین موجون اون همه فشار دست رو نداشته، مو کس خورده، یا درجه اتوت بالا بوده. مثلا AP رو با بروکسوان ترکیب کنیم 20 به 25. آره عزیزم این ترکیبم میشه خانم موریدی. کراتین AP برای انواع موه دقیقا و بروکسوان. حالا درسته یه کراتینی که ما هم برای دکولوره میتونیم استفاده کنیم هم برای نچرال میتونیم استفاده کنیم، ولی کلا کراتین قویه. آره این ترکیبم جواب میده. بله استاد، موهای فر شده بعد از 6 ماه برای صافی چه موادی بزنیم؟ موهای نچرال و موهای دکولوره. بچه بهترین مواد برای اینطور موها موادهای آنزیمیه. تازه آنزیمی هم سخت جواب میده. حتما هم باید بسترسازی براشون انجام بدید. تازه خیلی وقتا خیلی هم ریبان ترکیبش میکنن، ولی این کارو نکنید. اگرم 2 مرحله شد خیلی بهتر از اینه که موهای مشتریتون آسیب ببینه. بهتره که با بسترسازی از کراتین های آنزیمی براشون استفاده کنید. چقدر گلوم درد میکنه. موی مشتری 2 بیسی براش بوتاکس کردم، بعد از 2 هفته موجدار شد. بار دوم چی بزنم براش؟ ببین عزیزم، مشاوره اشتباه به مشتری دادی. ما کلن بوتاکس میگیم 1 تا 3 ماه تقریبا 50 تا 70% صافی داره. خب اینو به مشتریامون میگیم، یعنی از همون اول برای مشتریمون اینو جا میندازیم که بوتاکس موهای تو رو صاف نمیکنه. این تنها بوتاکسی که من الان دارم ازش صافی میگیرم همین بوتاکس لیمشوه، ولی قبل از اون به هیچ عنوان برای مشتریم توی بوتاکس تراپی قول صافی نمیدادم. همیشه میگفتم 30% صافی داره، من نمیتونم صافی بالا بدم، بیشتر اتو بکشم موهاتون میسوزه. بعد از 2 هفته موج افتاده براش پروتئین کن، ولی کلا بوتاکس صافی نداره. اینو به مشتریاتون بگید که مجبور نشید اینطوری دوبار کار کنید. ماسک تثبیت رو میشه با پس تراپی قاطی کرد یا جدا استفاده کنیم؟ بستگی داره متریال پس تراپیت چی باشه. اگه پروتئین باشه، اگه بوتاکس باشه، آره میتونی ترکیب کنی. استاد پروتئینی که گفتید برای پس تراپی پروتئینای چینی هستن؟ بله. آنزیم یعنی چی؟ آنزیم توی علم شیمی یعنی کاتالیزور سرعت، یعنی اینکه هر چیزی که آنزیم درونش استفاده شده باشه واکنش اون چیز رو 2 برابر میکنه. میگن آنزیم های معده. خب این آنزیم ها واکنش معده رو 2 برابر میکنن که غذا هضم بشه. خب این واکنشش توی معده است، ولی وقتی توی کراتین از آنزیم استفاده میشه یعنی اینکه این آنزیم اومده واکنش این مواد و قدرت این مواد رو 2 برابر کرده. یعنی کراتینی با قدرت بالا، قوی تر. برای موهای فر آفریقایی خشک صافی میخواد چی بزنیم؟ خب فکر کنم تازه تو کلاس اومدی. ما بسترساز داریم. اینجا الان براتون توضیح دادم، لایو رو سیو میکنم میگم. اول اینکه باید میزان آسیب خشکیشو پیدا کنی. به طور مثال میگیم
50% خشکی داره. مثلا بوتاکس برش استفاده میکنید، با بوتاکس بسترسازی میکنید، بعد کراتین آنزیمی میخواید و بعدش هم پس تراپی میکنید. اینطوری موهای مشتریت خشک نمیشه. یه بوتاکس لیپیدی معرفی میکنید. یکی از بوتاکس های لیپیدی بوتاکس پرایم، بوتاکس مکس ریپیر و بلند ریپیر پروهاله. باکس موادمو نگاه کنم، کلاهبرداری کنم. بوتاکس ناتس آجیلیه، بوتاکس های پورتیره. دارم میبینم یواش یواش. بوتاکس لونیکس، اینا بوتاکس لیمیشو، بیس لیپیدی خوب با صافی بالا. خب بچه 3 دقیقه دیگه کلاسمون تموم میشه، یعنی من باید 20 و 59 دقیقه این لایو رو ببندم که بتونم سیوش کنم براتون. 1-2 دقیقه دیگه میتونید سوال بپرسید. پروتئین خاویار قابل ترکیب هست برای پس تراپی؟ بله، هر پروتئین چینی رو برای پس تراپی میتونید استفاده کنید. بهترین پروتئین های چینی برای پس تراپی پروتئین هایی هستن که چربن.